بیشترین خسارات ها رو داریم. 350 محور روستایی و راه روستایی ما کاملا از بین رفته. شبکه های آب روستایی حداقل 100 محورش و 100 شبکه روستایی کاملا از مدار بهره برداری خارج شده. برق 102 روستا کامل از بین رفته و کاملا قطع هست. پلها و بخش اعظم از زیرساخت‌های روستایی کامل خسارت دیده. خسارات شدیدی رو در حوزه کشاورزی داریم. برای اولین بار سد زیردان ظرف 9 ساعت 50 میلیون متر مکعب آب به اون اضافه میشه و سرریز اون هم دبیش ارچبت 3500 متر مکعب آب رو در ثانیه اونجا داشت تخلیه میشه، هم دریچه ها و هم بالا دست. سد پیشین هم سرریز شد. اگرچه آب گرفتگی و سیلاب دسترسی به برخی مناطق را دشوار ساخته، اما کار امدادرسانی همچنان در حال انجام است. در 27 روستا در واقع خدمات در شهرهای مختلف ارائه شده. در 13 تا شهرستان استان 2285 خانواده را در واقع ما اسکان اضطراری داشتیم و تا الان 66 نفر رو در واقع نجات جان از سیلاب داشتیم. خودروهایی که در سیلاب گرفتار شده بودن یا خانواده‌هایی که در وسط رکنان رودخانه طغیان کرده بود و واسه نجاتشون داشتیم. یک مورد متاسفانه امروز صبح تیم عملیاتی اعزام شده بود در شهرستان سرباز در رودخانه سرباز، متاسفانه جان خودش آقای تقریبا بودن 25 ساله جان خودش از دست داده بود. 14 تا مادر باردار داشتیم که از رودخانه ها با مشکلات عدیده حالا که همراه بود عبور دادیم و به سلامت به مراکز درمانی رسوندیم. تمامی راه‌ها و محورهای اصلی استان سیستان و بلوچستان بازگشایی شده و تلاش برای بازگشایی محورهای فرعی مسدود شده همچنان ادامه دارد. نجات موثرین نزدیک پل ریندان است. رهبران عمر روسا با خبر ندن چه خبری اونجا. محورهای جنوب استان، محور ایران شهر دلگام به زهکلوت هست، ایران شهر به جلگه هست، نیک شهر به بند هست، نیک شهر به قصرهند هست، کنارک به جاسک هست و عرض کنم خدمت شما در شمال استان میل نادر به سفیدابه هست که اینها عمدتا بر اثر طغیان رودخانه مسدود هست. محور ایران شهر مهرستان و مهرستان به سرباز هم جزو محورهای مسدود ما هستن که انشالله امیدواریم در ساعت آینده بتونیم انشالله با فروکش کردن آب محورها رو بازگشاییم. کار امدادرسانی هوایی توسط دو بالگرد از صبح امروز در مناطق خسارت دیده آغاز شد. با تلاش نیروهای امداد نجات و همینطور مدیریت بحران استان سیستان و بلوچستان تا کنون 3 اردوگاه اضطراری در شهرستانهای فنوج، قصرقند و کنارک تجهیز و راه اندازی شده. امید ناظری، خبرگزاری صدا و سیما زاهدان.